اینجا جنگله، ولی ما امروز نیومدیم اینجا که تفریح کنیم. درسته، اومدیم اینجا دقیقاً چالش روز اول سریال انسان مقابل طبیعت، یعنی ساخت پناهگاه رو دوباره انجام بدیم و امروز می‌خوایم سعی کنیم که این چالش رو خیلی بهتر انجام بدیم و یه پناهگاه کاملاً حرفه‌ای و ضد آب بسازیم. حالا بریم سراغ شرکت کننده‌های این چالش. تیم اول برادران موسوی، امیر و امین، داداشایی که پیاده چند کشور رو گذروندن و تجربه زیادی توی جنگل دارن. استقامت و استراتژی که این دو تا داداش بی‌نظیره و آماده چالش‌های سخت هستن. تیم دوم آرمان و مهران، برنده‌های پارسال سریال انسان در مقابل طبیعت، تیمی که به کار تیمی و استقامتشون معروفن. تا حالا از پس هر چالشی بر اومدن و اطلاعات و تجربهشون توی جنگل بی‌نظیره. به نظرتون این پناهگاهی که ما امروز میتونیم بسازیم خفن‌تر از پناهگاهی میشه که ما توی سریال ساختیم؟ پس حتما تا آخر ویدیو رو نگاه کنید. Let's go. اینم از تیم برادران موسوی. این کرفه رو بگیر، چاقو داری، ارم داری، دوربینم بگیر، برو ببینم که چیکار می‌کنی. یه چیزی میسازم دیدی بیای بگی واو. پناهگاهی که ما میسازیم از پناهگاه شما خیلی خفن‌تره. خواهیم دید. خب بچه چالش از همین الان شروع شد. ما 2 ساعت وقت داریم و بریم برای ساخت پناهگاه. Let's go. جایی که ما برای این چالش یعنی ساخت پناهگاه انتخاب کردیم بچه دقیقاً بین این 2 تا درخته، چون که درخته از بالا یه دونه پناه خیلی خوب به ما میدن و کلفه ما کمتره، ولی فدا فکر کنم کافی باشه برای ویدیو. اوکی، ایده ای که من برای این چالش دارم، آرمان تو هم تیمی بعد با من نظر بدی. خب ببین اینه که من اینجا رو میتونم گودال کنم، اینجا رو میتونم گودال کنم، 2 تا پایه میتونیم اینجا بزنیم، بعد این بالا یه چوب میزنیم، پشتش هم 2 تا چوب میزنیم، جوری که این پایه این چیزی که ما ساختیم بمونه. و بعد از اونجایی که ما این بالا یه دونه چوب هم داریم، این پشت میتونیم رو هم دیگه ردیفی چوب بکاریم، جوری که تا یه حدی پناهگاه ما عایق باشه و بعدش بعد روی پناهگاهمون رو ضد آب کنیم و به همین آسونی پناهگاه ما تموم میشه. پایه‌ای؟ یه سوال. جونم. دوباره از اول توضیح میدی؟ دوباره از اول توضیح بده. بذار تو عمل بده. بریم تو عمل. آره بهتره. لیتس گو. خب بچه‌ها ما کنفمون رو اینجا بذاریم که گم نشه و از قبل از اینکه این ویدیو شروع بشه هر 2 تا تیم رفتیم چوبامون رو آماده کردیم که شما زیاد معطل نشید. تمام چوبایی که ما تو این چالش استفاده می‌کنیم چوبای مرده هستن. خودتون ببینید اینا از قبل مردن، افتادن و ما به هیچ کدوم از درختایی که اینجا می‌بینید آسیب نزدیم. و این کارم تو آلمان ممنوعه. خب امین جان، بینندگان عزیز، ما چوبامون رو قبل آماده کردیم. این چوبایی که الان داریم می‌بینید چوبای پایه‌مونه و قراره که پناهگاهمون رو اینجا بسازیم. 2 تا حالت داره پناهگاه، یا اینکه سقفش رو صاف می‌سازیم یا اینکه شیب‌دار. به نظر من شیب‌دار بهتره، به خاطر اینکه خب اگه بارونی چیزی زد راحت این آبا بره، آب بالا نمونه. واسه همین الان بعد چوبامون رو انتخاب کنیم و صافشون کنیم، قشنگ توی جایگاه مشخص شده بذاریم. بعدش هم بریم برای جمع کردن چوبای ریز که دور پناهگاهمون رو میگیره روی سقف پناهگاهمون. لیتس گو. اوکی، ببین بهترین چوبی که ما الان برای شاید خشکه آجی چوباشون به درد نمیخوره، ولی باید 2 تا چوب تر رو انتخاب بکنیم که زیاد خشک نباشه، استقامتش زیاد باشه برای پایه. به نظر من بهترین چوب اینه. نظر تو چیه؟ خوبه به نظرم. آره، ما اگه بتونیم این چوب به 3 قسمت تقسیمش کنیم میتونیم برای پایه استفاده کنیم. آرمان تو اره میکنیم، من گودال بکنم یا تو گودال میکنی من اره کنم؟ فرق نداره. اوکی، پس تو میخوای چیز کن، تو اره کن. ببین یک تعارف زدیم به تو. 2 به نظر اینجا کافیه. یه دونه اینجا بعد اره بخوره. 2 و نیم. یه دونم اینجا. تمام شد رفت. اینا میشه پایه‌های خونمون و بریم و منم گودال کنم. خب بچه الان زمینمون رو تمیز میکنیم. اول یه کلبه بسازم پشمای همه بریزه. بچه‌های گروه انسان در مقابل طبیعت بعد کسی رو چالش دادن. خسته شدم. غلط کردم. نونت نی آبت نی. چالش‌های سخت چی آخه امیر جان؟ خب بچه از اونجایی که هممون میدونیم استحکام یه خونه به ستون خونشه، یعنی به پایه‌اش. پس الان بریم که ببریم پایه‌امون رو با این اره زیبا. همون جایی که مهران علامت گذاری کرده باید اونجا رو ببرم. امیدوارم شما هم که تو خونه هستین همیشه پایه‌های خونتون استوار باشه، مثل این پایه‌ای که قراره ما برای خونمون بسازیم. یادش بخیر، دقیقاً یاد انسان در مقابل طبیعت افتادم. چقدر اونجا چوب اره می‌کردم. 5 minutes later. خب آرمان داره چوبا رو اره میکنه و منم اینجام. بچه‌ها هوام خیلی تاریک شده، فکر کنم توی دوربین معلومه. دلیلش اینه که الان قراره که بارون شدید بزنه و خیلی تاریک شد. بچه‌ها خیلی تاریک شد. الان بارون میذاره. اوکی آقا، اول از همه یکی از پایه ما قراره اینجا بسازیم. من بزنم زمین رو یک ذره نرمش بکنم. به این صورت که پایه‌مون خیلی قشنگ بتونه بره توی زمین. خب این یه قسمت و بعدش تقریبا به اندازه 2.5 متر، یعنی یه اندازه باشه که خیلی جا باشه دیگه، مثلا ما تو پناهگاه راحت باشیم.
از اینجا تا اینجا فاصله گرفتم و گودال بعدی رو من دقیقاً اینجا میذارم. و اینجا ما یه مشکلی خواهیم داشت، اونم اینه که ما خیلی نزدیک به درختیم. این هم مثبت هم منفی. نکته مثبتش اینه که یه پناهگاه داریم به صورت طبیعی بالا سر پناهگاهمون که بارون کم بهمون بخوره و نکته منفیش اینه که ریشه درخت خیلی زیاد است. خب متاسفانه هوا خیلی بد شده. بچه‌ها دو تا چوب گذاشتم اینجا، یکی اینه و یکی این. اینا 4 تن در اصل حالا قراره اره بشن، 4 تا پایه قرار داشته باشه این شلتر یا همون پناهگاهی که ما می‌خوایم بسازیم. واسه همین باید زمین رو بکنم اول تا بتونم که این چوبا رو داخلش بذارم که محکم وایسه. با چی بکنم؟ با دست. Let's go. او بچه همونجوری که داره می‌بینی طوفان داره میاد، بارون گرفته، همزمان داره بادم میاد. این خیلی شرایط برای ما سخت‌تر میکنه. Meanwhile. با اره نه اره خراب میشه. با اره تنها وسیله‌مونه. خراب میشه. بگیر من با چاقو بکنم. بلدی؟ یس من. یکی رو اینجا میخوام بزنم، چرت و پرتایی در میاد. یکی دیگه‌ش هم اینجا. برو ماشاءالله. بارو نه. بارو نه. مهران داری چیکار می‌کنی دادا؟ زمین رو تا حدی کندم، خب یه ذره دیگه مونده و شانسی که آوردم اینه که اینجا ریشه نیست، خیلی راحت تونستم زمین رو بکنم. ایول. اینجا یکی از ستون‌های پایه‌مون میاد، درسته؟ دقیقاً. اینجا تا اینجا کافیه، ستونه بعدی میاد اینجا. بچه‌ها یه تیکه چوبم آدم داشته باشه یا اینکه یه چیزی که آدم به عنوان بیل بتونه استفاده کنه کافیه. ولی چون که ما این چنین تجهیزاتی نداریم، من دارم با چاقو و دست زمین رو میکنم. اینم کافیه. اوکی. لیتس گو. گودال رو من تونستیم بکنیم. ایول. چوبایی که وردی یکیش اینه. آره. اوکی. عالیه. خب اینو میذاریم اینجا. این میشه یه پایه. پاکا رو بریز دورش به نظر من. پاکایی که کندی بریز دورش. آفرین. چقدر بارون شدید شد. آره. بارون نعمت الهیه. الهیه. بارون خیلی شدید شد. بیاریم اینجا خیساشی. هولی شیت. بارون نعمت الهی آره. ولی خب اگه سرد باشه چی؟ نعمت الهی که سرد باشه میخوام چیکار؟ خداییش سرده. ما وسط تابستون هستیم. خب میگن آفتابم نعمت الهی، چرا آفتاب نمیاد؟ سوسول نباشیم. آقا برادر من یکم دیگه میرسم به نفت. عاطفه. خب آقا خدا رو شکر اولیش با موفقیت انجام شد. حالا بریم چوبو تست کنیم. میکاسه خوبه؟ حالا ما تا اینجا چوبو باید اره کنیم. تا کجا؟ تا اینجا. خب بیا بگی من اره میکنم. Let's go. My brother helped me. How was my brother? مرد برش. از اولم برشت زیاد بوده. برو تو کارش. از اینجا. کجا؟ از اینجا. ببین هنوز هیچی نشده، رسیدیم به تقریبا نصفه. بچه‌ها دست راست برادر من خیلی قوی. بیا دست چپ. یعنی دست چپ لرزش بشین روش همین. من میکنم تو نگاه کن. عجب بارونی حاجی، دهنمون داره سرویس میشه. بگم که انقدر بارون شدید بشه. چل به کار بده، بشین روش. برو. پسر وقتی صبح میشه. تیکه دومش اینه. آره. این خیلی بزرگه. میخوای اینو بزنیم یا اینو بزنیم؟ اونو بزن. آره. سوسول نباشیم و بریم برای ادامه چالش که چالش رو بتونیم به زودی تمامش کنیم. این چرا نمیکنه؟ خب آقا همیشه آدم باید یاد بگیره توی شرایط بخار نباید زیاد از انرژیش استفاده کنه. من حالا اگه زور میزدم خیلی راحت میتونستم بشکونمش، ولی بهتر از انرژی استفاده نکنیم. بعد سعی کنی همیشه کار تیمی باشه. دقیقاً. بعد سعی کن از هم تیمیت کار بکشی. این خیلی حالش بیشتره. ماشاءالله. بفرما ستون. ما از ستون خونه ما چقدر اندازه همه. دقیقاً. حال کردی با پام اندازه گرفتم. ببین ولی خداییش این ستون رو خیلی عمیق‌تر هم میشد گذاشتش، ولی من یه همچین کاری نکردم. دلیلش هم اینه که زیاد نمیخواستم زمین رو بکنم که به ریشه آسیب نزنیم، چون که قرار نیست که ما تو این پناهگاه امشب بمونیم و چه میدونم یه چند روز اینجا باشیم، بلکه برای فقط ساخت یه ویدیو. بعد از ویدیو قرار کامر دوباره در بیاریم. چطوره؟ عالی. حال کردی؟ آره اندازش کم نیست؟ نه اوکی به نظرت اوکی؟ واسه من جو بخوابم. خوبه؟ آره به نظرم اوکی. ببین چرا؟ چون این فقط ورودی پناهگاه است، ولی بعد میتونیم اینجا پنترش کنیم. دقیقاً. اوکی. این از اولین مرحله که تونستیم انجامش بدیم. حالا بریم ستون بالایی رو بزنیم. بشکن. بشکنه. بشکن. بچه‌ها این درخت مرده است. این سوراخ وسیله مورد نیاز. لحظه خداحافظ کردن توی سوراخه.
بچه‌ها برای ستون بالا ما اینو انتخاب کردیم و این خیلی راحت میاد اینجا. نظر چیه؟ عالی. کوچیکه و به نظر میرسه که استقامتش خوب نیست ولی خب خشک نیست. چوب تری انعطافش بالاست، سبکه و استقامتش هم بالاست. مهران با همین چوب برو المپیک پرتاب چی؟ میشه رفت. آقا بریم که تیم قرمز بعد اینو نصب کنه. کنافتو بیار بزن. لیتس گو. آرمان تو بعد اون رو بگیری. آقا میسازم. خواهیم دید. پاره شید. خواهیم دید. تو سرم از یه پناهگاه میسازیم بیاید اینجا درخواست پاس بدید. آجی اونا خیلی خوب ساخت. پناهنده قبول نمی‌کنم بعد از این ویدیو. آجی اونا زدن ما یه درخت کاشتیم. آقا ما یه درخت کاشتیم قبوله؟ ببین مطمئنم بعد این ویدیو میان اینجا پناهنده میشن. آرمان قبولشون بکنیم؟ نه بابا. میدین چرا افتاد؟ چون که من با این دستم دوربین دقیقاً و با این ولی دستم مهم نیست. و یکی از دلایل دیگه هم اینه که این کنفه‌ای که ما داریم استقامتش زیاد نیست. کنفه خوبه دست امیره. ولی بعد از اینکه پناهگاه ما ساخته بشه استقامتش خیلی زیاد خواهد بود بچه‌ها. این الان اولاشه. آقا اون برو گرفتی؟ برو. اوکی واسه من اینو رد کنم. و لیتس گو. خب بچه‌ها این از یه قسمتش. حالا بریم برای قسمت دوم. بهترین افتاد. استقامتش خیلی زیاد خواهد بود بچه‌ها. خب این از تا اینجای کار. حالا بریم ستونا رو محکم کنیم. خب این از پناهگاه ما تا به اینجا و این پناهگاه رو بچه‌ها خیلی خفن‌ترش هم میشد کرد ولی ما چقدر زمان بردی بابا تا الانش؟ تقریبا 15 دقیقه. یعنی تا ستونا رو ما ساختیم 15 دقیقه. اگه بخوایم اینجوری پیش بریم میتونیم تو نیم ساعت دیگه کامل تمام بشه. پنتاوسش می‌کنیم تا اون موقع. Let's go. مطمئنم که برنده این چالش ماییم. آقا ما میریم اینجا الان یه 4 تا پایه رو بچینیم. 4 تا دیگه مثل همین باید بچینیم برادر. یه پایه دیگه اینجا میزنم دقیقاً روبرو همون. گل کوچیک بازی کن. 2 تا پایه کوچیک هم اینجا میزنم یعنی تا اینجای اینا. چوب میزنم به این. یه چوبم میزنم به این. بعد از این میزنم به این، از اینم میزنم به این. بعد یعنی ورودی اونوره؟ آره. جناب آقا یه سوال دارم. این مثلا بریم. ما چقدر باید بدیم برای این ویدیو؟ من میسازم. ببین یارو 3 سال اینجا زندگی میکنه. خونتون دوست داری چند متره باشه؟ 1 2 5 6 گل کوچیکه مگه؟ 7. آقا این بریم این سوراخ‌ها رو هم تمام کنیم بعد بیایم. خب آقا تقریبا پایه‌های پناهگاه ما تمام شد. آرمان نظرت چیه؟ من میگم تو کمترین زمان بهترین پناهگاه رو ساختیم بچه‌ها. 2 تا پایه وسط، اون وسط یه پایه داره، این اطراف یه پایه مثلثی داره که باعث میشه که از هر طرف خوب بتونه عمل کنه. با 15 بتنم. کمتر. فکر کنم 10 15 متر. یعنی دقیقاً ما تو انسان خالق طبیعت هم همین خط تناب داشتیم و خیلی خفن شد. حرکت بعدی که میتونیم بزنیم اینه که خودتون ببینید اینجا میشه پشت پناهگاهمون. این پشت رو کلی چوب بچینیم که ما بتونیم اینجا تو این محدوده بخوابیم. جا برای 2 نفر هم داره و بعدش اون چوبا رو روشون پوست درخت و شاخ و برگ بزنیم تا یه ذره ضد آب هم بشه و بدون معطلی بریم برای ادامهش. پایم خودتون ببینید بچه‌ها. می‌بینید محکمه. حال کردی؟ ستون خونه‌هات جد محکم کردم. بچه‌ها امیر و امینم اون گوشه‌ن. فکر کنم دارن یه بیل مکانیکی کم دارن. کلی زمین رو می‌شنن. آره. امین اینجا رو ببین. ما هم همچنین. بچه‌ها بیاد اینجا بارفیکس برید. بچه‌ها ذره اذیتشون کنیم. بریم برای ساخت ادامه پناهگاهمون و چوبم خیلی ما کم داریم. ما تقریبا 15 تا از این چوبای صاف مثل این نیاز داریم و چوبایی که اینجا داریم خودتون ببینید آقا اکثرشون کجن. برای ساخت پناهگاه زیاد مناسب نیستن. پس بریم دنبال چوب. Let's go. آقا من 90% کارو کردم، من خستش کردم، امیر داره تمام. یا نمیخواد چیز کنی. ماشاءالله. او خیلی باید بکنی. امیر سوراخ‌کن در جنگل‌های واقع در برلین همیشه توی جنگل سوراخ‌هایی که امیر خان میکنه هر درختی یا توش میتونه جا بده. بله. یک کم دیگه بیشتر نمونده. مهم اینه که شما هیچ وقت گیواب نکنی. انقدر بکنی تا سوراخ جا داشته، یعنی سوراخ روی زمین جا داشته. خب اینم از این یکی چوب دروازه ساختم. جی حس می‌کنی اون یکی بالاتره امیر؟ ما نگاه کنید. دیگه این ببین تا شونه منه، اینم تا شونه منه. نظر من خیلی هم خوشگل شد. تا یکم کجه ولی خب اوکیه. مشکل چیه آقای مهندس؟ این میترسم که وای نسته اینجا. به نظر با 2 تا نخ ببندی اوکی نمیشه؟ نه.
گرفتم چیکار کنم. از سوراخ در اومد. خب الان برعکسش کرد و حالا اینا رو آخر سرم یکم سفت‌تر و محکم‌تر می‌کنیم. آب میریزی؟ نه دورش قشنگ چیز میده. این الان موند قشنگ. واقعا هنر نزد ایرانیان است و بس. همونطور که می‌بینید از اونجایی که ما متر نداریم، چیزی نداریم صاف بذاریم چیزی رو از پاهامون استفاده می‌کنیم. ماشاءالله. خب بچه‌ها بارون خیلی شدیدتر شد و اینم از وضعیت پناهگاه ما تا به الان. ما خیلی چوب نیاز داریم، چوبای صاف که بتونیم از اینجا تا اون گوشه رو پر کنیم. حداقل 15 تا 20 دونه چوب نیاز داریم و این گوشام من دوباره چوب گذاشتم که استقامت پناهگاه ما خیلی بیشتر بشه و از اونجایی که ما چوب صاف نداریم مجبوریم که چوبای صاف بلندی که رو زمین هستن رو ببریم، مثل این تیکه چوب. البته اینا از قبل پوسیده، مال درخت بود افتاده بود پایین، که بتونیم چوبای اینجوری به دست بیاریم و برای پناهگاه استفاده کنیم. بارما اینو تو چشمی بریدی نه؟ نه جدی ساز کردی؟ آره. عالی. همین اندازه بعد ببریم که بتونیم اینجا رو پر کنیم. لیتس گو. آرمان چند وجب بریدی؟ 10 وجب. نه با انگشت کوچیکت و شستت. اینجوری 1 2 3 4 9 10 تا. لیتس گو. امیدوارم اندازه باشه آرمان. نه حاجی مگه میشه؟ چه کار تیمیمون ریده. وجبات رو اونجوری پس من میبرم اندازه است. اوکی اینو استفاده میکنیم برای بیرون اینجوری. اوکی بعد کلی چوب ببریم تا بتونیم اینجا رو بپوشونیم. یه ایده دیگه زد بزنم. بریم چوبای امیر رو بدوزیم. خیلی ایده خفنی ولی خیلی پلیده. چرا همیشه ایده‌های پلید خوبه؟ این ستوناش رو خراب کنیم. آره بریم. بزن یه لغت بزن. اوی یه لغت بزن. دیدم چیو؟ هنوز درست نشده. اولو کلا درست می‌کنم. اشما تو بریزه. یه جوره می‌کنید. نه قند دارید. نه برو گام شو. برو. یا خوبی خودمون. یا خوبی کن راست میگه. شما اگه به کمک بخوای بگی بیاد ما بیایم. چی گفتم آجی؟ بیا در دجله انداز. جنگل خودتونه راحت باش. بیابونه اینجا جنگله بیاریم پشت. گنده گوزی کردم. او پس از اینکه شکست های فراوانی خورد به جنگل های آلمان آمد و تمرینات رزمی خود را اوسامانات کونت الان پارالارا کونت پارشالام گویی خوردیو اوسامانا گفتم میگایمشان. هرچی چوب آوردیم فقط برای بیرونش ستونای بیرونش استفاده کردیم. چقدر محکمه ببین. بعد خوبی این سیستم اینه که با وزن خود این چوبا این دو تا ستونه وای میستن و پناهگاه شما خیلی امن میشه. در مقابل طوفان هم امنه. با گارانتی 1 ساله مهران ام کی. یس. آقا خودتون ببینید دیگه. ببینید پایه‌های ما قوی‌تر، مستحکم‌تر. این چیزی که الان ما درست کردیم در مقابل یه زلزله 4-5 ریشتری دووم میاره. یعنی شما تو این چیه این چیزی که میسازی چیه؟ پناهگاه. همون این پناهگاهی که ما میسازیم شما اگه زلزله بیاد چه میدونم ساختمونا ریخته یا همه تصمیم بیان بهتون بگن شما نترسید، شما تازه میگه زلزله چیه؟ خلاصه که واسه ما خیلی هم محکم و خوبه. چند ما باید بریم هر چقدر میتونیم چوبای این اندازه جمع کنیم که به سقف بگیم اون اندازه رو. خب همینجوری بریم چوب بر نه دستاتو باز کن. بعد بریم چوبای این شکلی پیدا میکنیم. یعنی از اینجا تا اینجا هی از این چوبا میذاریم. آره. خب آقا من هر چقدر گشتم نزدیک پناهگاهمون چوب نبود و خودتون ببینید یه چوب خیلی بزرگ پیدا کردم که از پناهگاهمونم خیلی دور بود و دارم کولش میکنم برامش تو پناهگاه. خودتون ببین جلو من حالا یه تپه است که از این تپه بعد برم بالا تا برسم به محلی که ما پناهگاهمون رو ساختیم. چقدر انرژی بره این کار. خیلی سخته واقعا. در جستجوی چوب‌هایی که خب ما چوبامون پیدا شد دیگه، مشکلی نداریم درسته؟ Let's go man. آها. خب این چوبا رو میخوای همه رو بذار اینجا. خب الان اون یکی چوبا از اینجا میکنی دیگه درسته؟ اونا بیا شاخه این وریه خوبتره. نگاه این قطع شده کامل. پوک
خوکه دیگه، خوبه دیگه. خب مهندس چی شد؟ یه لحظه برگشت نوادگان جمع کردم یه مقدار چوب، ولی چیزی که هست الان ما به چوب‌های بیشتری احتیاج خواهیم پیدا کرد. خب آقا تو این تایم ما تونستیم این خط چوب بیاریم و فقط یه ذره دیگه مونده و منم به این نتیجه رسیدم که واقعا چوب پیدا کردن توی جنگل خیلی کار سختی. وقتی آدم نمیخواد به درخت آسیب بزنه، درخت‌ها رو ببره. من نفسم گرفته واقعا. نکن وقتی که میخوایم تناب کشی کنیم درسته که صف بستن مهمه، اما باید یه ذره اینجا شیار درست کنی که بنده نره عقب جلو. ما یه کوچولو با این حله گره ملوانی هر چقدر اینو بکشی چیزی اتفاق واسش نمیفته. دستتو بذار اینجا، انگشتتو. آها اوکی. خب آقا ما دوباره از پناهگاه اومدیم پایین که چوب لوت کنیم و آرمان ببین چی پیدا کردم. یه چیز پیدا کردم انگار لطفی برنده شدی. قشنگ این درخت‌ها پوستاشون خیلی مناسبن، ولی مثلا این پوستی که روی این الان خیلی محکمه و اصلا ما دوست نداریم که به این درخت‌ها آسیب بزنیم و این پوستا رو بکنیم. ولی روی زمین همیشه پوستایی پیدا میشن که از قبل کندن، مثل اینا رو به عنوان عایق برای خونه میشه استفاده کرد. حالا بیا پایین‌تر ببین چی پیدا کردم. من اینجا چوب می‌خواستم بیارم، یه منبع خیلی خوب پیدا کردم و خودتون بیاد ببینید. خب اول از همه بچه‌ها من اینو تو ایران دیدم. ببین چقدر خوبه، این مخصوص خونه است. آره. و این پایین‌تر یه درختی هست که متاسفانه بچه تمام پوستاش کنده شده و ریخته. آفرین. اون بالا حتی پر از پوسته که باید حواستون باشه که روی سرمون نیفته، ولی اینا رو می‌بینید این درخت مریضه. مثلا خیلی راحت میشه اینا رو در آورد. می‌بینید؟ بچه‌ها می‌بینید موریانه زده. اصلاً خیلی وضعیتش خرابه. حاجی چقدر موریانه زده. این کاری که ما الان کردیم بچه‌ها آسیب زدن به طبیعت نیست. این درخت از قبل خرابه و اینو هر چه زودتر باید قطعش کرد که رو سر یه نفر نیفته. آرمان پشتش هم میدونه پوسته بلنده، میتونی اونم بیاری خراب نشه فقط. و به آقا اینم از پوست برای عایق کردن خونمون. لیتس گو. ما اینو بستیم اونطور که در صحنه مشاهده میکنید، خیلی هم محکم تمیز. حالا اومدیم این پایه‌های عقب اینا رو هم ببندیم و بریم سراغ چوب گذاری سخت. بچه‌ها خودتون ببینید چقدر خفن شده، خیلی خفنه. معمولا از جلبک و این گیاهایی که توی جنگل هم هست میشه برای عایق کردن استفاده کرد، ولی متاسفانه کف جنگل اینجا اصلا از اینجور چیزا نداره، فقط برگی که ریخته. یعنی مثل سوئد نیست که پر از جلبک و چه می‌دونم گیاه میا باشه. اونا نگاه چیکار کردن. اون چیه؟ شرط و پرت. یه باد بزنه میفته، ما زلزله بیاد برای ما خراب نمیشه. همیشه به این انگشت من نیاز داری. این من نبودم شاید تنها چیزی که نیاز دارم انگشته. امین انگشتی پرکارآمد در جنگل. تو من بگو کجا انگشت بذارم. خب آقا ما این درخت اینجا پیدا کردیم که خیلی درخت خفنیه. خودتون ببینید بچه‌ها این درخته از اینجایی که افتاده پایین و پوسیده شده خیلی راحت از پوستش میشه استفاده کرد و بهترین جایی هم که آدم میتونه انتخاب کنه دقیقاً قسمت زیر درخته، ولی خب اونجا پر از حشره مشره هم هست. مثلا این خودتون ببینید اینا بیشتر توی این مناطق زندگی میکنن چون که براشون مثل یه آپارتمان میشه دیگه تو هواست. آره دیگه. و اینا رو بعد بتکنیم حشره بیفتن پایین و جمعشون کنیم و ببریم و برای عایق کردن خونمون ازش استفاده کنیم. الان می‌رسی حشره دارن به ما خوش میدن. آره میگه بی کارمان. وای اینو ببین شاید این پوسته خوبه، ولی چون که بالاست درست جدا نمیشه. پشما شاید 1000 پا این که کرم ولی میکنید قشنگ یه 1000 پا سر در میره. رفتین زیر دوباره میبینید. ولی بریم اون پوستا رو جدا کنیم و این پوستان ببریم و برای عایق کردن پناهگاهمون استفاده کنیم. بهترین چیز برای عایق کردن همین است. دقیقاً. یکی این یکی هم جلبک، ولی خب جلبک نداریم. متاسفانه تو آلمان جلبک نیست. یس توی شمال آلمان که جایی که ما هستیم نیست. ببین چقدر جمع کردیم آرمان. دقیقاً این سینیش بکن. ما برنده بشیم. یس. شاید فکر کنید که چیزی که من الان دارم میسازم چرت و پرته و چیزی که مهران اینا ساختن بهتره. بعد بگم که خیلی نامردی. آقا ما پروسمون تقریبا کامل شده. خب پایه‌گذاریامون اوکی شده. قرار این پایه‌ها هم اینجا که می‌بینید یه مقدار شله، خب بعدش کاملا سفتش می‌کنم که اینو تکون نده زیاد. بعد الان تنها کاری که مونده اینه که ما بریم یه سری چوب پیدا کنیم برای سقفمون
و برای اینکه ضد آبم باشه یا از پوسته درخت استفاده میکنیم. اول چوبامون رو میذاریم، بعد پوستای درخت رو میذاریم جوری که کمتر چیز بشه، روش هم برگ میذاریم که به شما وقتی بارون میزنه آب نیاد پایین. و همین لیتس گو، بریم بازم چوب جمع کنیم و بیایم و پناهگاهمون رو تموم کنیم. لیتس گو. شاید از خودتون بپرسید که ما الان در چه حالیم و پناهگاه ما در چه حاله. خودتون ببینید بچه‌ها، از اینجایی که ما چوب زیادی نداشتیم ما یه ذره فاصله دادیم به این چوبا و بعد تلاشمون رو بزنیم روی این که با پوست و برگ و شاخه و هر چیزی که دم دستمون هست اینجا رو بپوشونیم تا یه ذره ضد آب بشه. دلیل این که بچه‌ها ما این پایین رو همین اولای ویدیو صاف نکردیم که برای خواب مناسب باشه اینه که میدونستیم که امکانش از بارون بیاد و الان که بارون قطع شده حتی میتونیم اینجا یه ذره صاف بکنیم تا یه ذره جامون هم مثلا برای شب خفن بشه و عالی بشه دیگه. و این پناهگاهی که ما ساختیم بچه‌ها تا چند هفته جوابه و آدم حتی میتونه آپدیتش کنه. مثلا این قسمت آدم میتونه بپوشونه و مثلا روز بعد بیاد این بغلا رو بپوشونه، روز بعد حتی آدم میتونه این جلو رو بپوشونه، مثلا از این سمت وارد بشه. آدم همه کارو میتونه با این پناهگاه بکنه، خیلی راحت آپدیت میشه و به نظرم خیلی خفنه. خب بریم پوستا رو بپوشونیم. بریم دوتا رو شکار کنیم. دوتا میمون این پایینن. ولی جنگلی که جلبک نداشته باشه واقعا عایق کردن پناهگاه توش خیلی سخته. که بریم پوستای دیگه هم برداریم و let's go. یه بقا تنها چیزی که تو رو سالم نگه می‌داره انرژیته و باید همیشه لبخند بزنی حتی تو شرایط سخت. برو این خیلی خفنه. نگاه کنید. اوه امیر اون برا نگاه. قشنگ زدیم به دل طبیعت. انقدر چوب صاف اینجا زیاده، ما چرا از اول همینجا نیومدیم؟ اصلا میومدیم اینجا درست میکردیم کم. و بله خودتون ببینید اینم از پناهگاه ما از این سمت و ما شروع کردیم که پوستا رو هم بذاریم رو پناهگاه تا دیگه پناهگاه ما اوکی بشه دیگه. و تا الان که همه چیز داره خوب پیش میره. فقط اینکه ما یه چیز یاد گرفتیم که منم قبل از این نمیدونستم، اونم اینه که بچه‌ها پوستا رو ما باید بغلی بذاریم نه بعد صاف بذاریم. نگاه کن دقیقاً همونجوری که آرمان گذاشت، دقیقاً همینجوری. و بعد یه چوب هم باید بذاریم روشون که نیافتن. مثلا خودتون ببینید چقدر این الان محکمه، به هیچ عنوان نمیافته و تنها راه حلش همینه که کار خیلی تمیز داره. واه شما نگاه کنید درخت و چجوری کنده. این انگار رعد و برق بهش خورده. خب آقا ما تقریبا داریم تمام میشیم و خودتون ببینید که چی ساختیم. هولیشه من احساس میکنم الان انسان اولیه شدم، خیلی خفنه. و اینم بهتون بگم بچه‌ها شما جایی که دارید پناهگاه رو میسازید موقعیت و جنگلی که هستید خیلی مهمه. مثلا این پناهگاهی که ما ساختیم پرفکته به شرطی که ما توی محل یا جنگلی باشیم که جلبک هم زیاد باشه. چون که شما ببینید سوراخ بزرگ این پناهگاه نداره و الان مثلا اگه ما بریم جلبک بیاریم از بالا تا پایین بچینیم 100% این پناهگاه ضد آب میشه. یعنی شما اون جایی که دارید پناهگاهتون هم میسازید خیلی مهمه. و توی جنگل اینجوری مثل آلمان که فقط برگ رو زمین هست یه پناهگاه کاملا ضد آب خیلی سخته بدون چادر. ولی الان اگه همین پناهگاه رو ما توی انسان خالق طبیعت توی سوئد میساختیم با پوستای درخت یه ذره جلبک هم روش میذاشتیم به نظر من پرفکت میشه. آرمان نظر تو چیه؟ به نظر تو همین پناهگاه رو اونجا میساختیم 5 امتیاز اضافه میگرفتیم بابت آب 100% چون اونجا جلبک خیلی زیادتر داشتیم. هم جلبک زیاد داشتیم همین که خیلی بهتر میاد. ولی الان ما اگه توی شرایط مثلا سوئد بودیم من سعی میکردم از این درخت یا از اون درخت هم به عنوان پایه استفاده کنم. ولی تصمیم گرفتیم که یه کار جدید انجام بدیم. مثلا دو تا پایه روی زمین بذاریم و با اینکه این پایه زیاد توی زمین نیست خودتون ببینید چقدر محکمه. هیچ کمکی دقیقاً از دو تا درخت کنار نگرفتیم. هیچ کمکی نداریم، واقعا نداریم. و هدف ما این بود وگرنه خیلی راههای دیگه هم هست که آدم میتونه پناهگاه بسازه. مثلا میتونی یه درخت اینجوری پیدا کنی، مثلا یه چوب اینو به عنوان پایه استفاده کنی چون این خیلی محکمه بچه‌ها، این تره و همین آسونی خراب نمیشه. یه پایه مثلا اینجا بذاری، یه پایه اینجا رو زمین، تمام شد رفت، همین میشه پناهگاه. یا چه میدونم از این درخت استفاده کنی، یه پایه اینور درختو ببری جوری که پایه بمونه کنار درخت، اینورم یه پایه، اینجا یه پایه، تمام. ولی پناهگاهی که ما ساختیم واقعا 100% رو پای خودش وایساده. بچه‌ها این پوسته‌ای که ما روش گذاشتیم مثل حالت ایزوگامه و آب که میاد این بالا آب به سمت پایین پناهگاه هدایت میکنه. بهترین کاری که میتونستیم بکنیم اینه که یعنی شما اگه میخواید یه همچین پناهگاهی بسازید این اطرافو مثلا از اینجا جایی که مثلا پناهگاه شما قرار بگیره اونجا رو همیشه باید گودال کنید به اون صورت، یعنی یه گودال به این
صورت درست کنید تا وقتایی که بارون میگیره آب بارونی که از این پناهگاه داره مثلا به سمت پایین سرازیر میشه مستقیم بره تو اون گودال و نیاد زیر دوشکتون، یعنی زیر دوشک و کیسه خوابتون اصلا خیس نشه. ولی بازم بهتون گفتم ما امشب قرار نیست که تو این پناهگاه بخوابیم، واسه همین این کارو انجام ندادیم که الکی زمین و گودال نخوایم وسط جنگل. حاجی یه ذره دیگه آرمان بریم پوست و شاخ برگ روش بذاریم و بعد تمام شد رفت. پناهگاه ما آماده است. تو اگه آرمان یه فرصتی داشتی که برگردی به مثلا گذشته خیلی گذشته، به چه دورانی دوست داشتی سفر کنی؟ دوران وایکینگا. من دوست داشتم برگردم به دوران کوروش کبیر. کوروش کبیر خیلی خفن بوده. بعد میرفتم پیش کوروش گفتم کوروش همینجا بمون جان من. من میرفتم بهش اطلاعات میدادم. مثلا گفتم ببین عربا این سال قراره حمله کنن، بزن دهنشون رو سرویس کن. تو میدونستی میرفتی به آره دیگه. میرفتم اطلاعات بهش میدادم. حاجی فرض بعد ایران توسط مثلا کوروش کبیر ساخته میشد. وای. بله خونه تکونیه. مهران داره جارو میزنه اینجا بچه‌ها. دارم زمین رو صاف میکنم شب خیلی راحت بشه اینجا خوابید و برای این کار از پوست درخت دارم استفاده میکنم. نگاه کن چقدر راحت. حالا اگه همین کار اول کار انجام میدادم هم اینجا خیس میشد، همین که دوباره میرفتیم روش و اینا. الان دقیقاً زیرش خشکه. آره خشک. خب بچه‌ها ما این گوشام حتی بستیم، گوشه اون وریش هم بسته است. پناهگاه ما تقریبا تمامه، هم یه ذره تنگ هست ولی خب 2 نفر میتونن توش جا بشن و مشکلی نداره. و بچه‌ها این پناهگاه زیاد از ما انرژی نگرفت، فقط یه ذره چوب آوردن سخت بود و همه چی اوکیه، همه چی عالیه. به نظر من یه پناهگاهیه که با کمترین تجهیزات فقط با یک طناب و با چاقو و با یه اره تونستیم خیلی خوب بسازیمش. اره واقعا نیازه. بدون اره خیلی سخت میشه. من موندم اونایی که تو انسان در مقابل طبیعت چاقو و تبر بردن. اصلا تبر به درد نمیخوره. تبر برای تو فیلماست. خب الان ما چیکار میکنیم؟ یه ذره برگ جمع میکنیم و از اونجایی که ما جلبک نداریم این برگا رو میریزیم این بالا که کامل این بالا پوشیده بشه و این برگا خاصیتی دارن که آب که میریزه روش آبو چون که شیب داره به سمت پایین هدایت میکنن و آب آروم آروم هدایت میشه میاد این پایین. ایزی. خب حالا نگاه ما سقفمون رو اوکی کردیم. واسه بغلا هم تمام اون چوبایی که موند رو اره کردیم و میذاریم بغلش. هیچ کار دیگه نه. بریم. خب بعد از اینکه من و آرمان رفتیم و کل پوست جمع کردیم الان داریم لایه دوم پوستم میزنیم که حتی این پایینم بسته بشه و تمام دیگه. فکر کنم پناهگاه از این بهتر نمیشه ساخت و بهترین آیه خب من بهتون قول میدم که ما داریم. من میگم اینو بذار اینجا. کجا؟ این وسط. تو امر بفرما آرمان جان، هر جا که میخوای میذارم. عشق منی تو. اینجا خوبه؟ آره. تمام شد رفت. بیا هنوزم کلی برگ داریم و اینا رو هم میتونیم بذاریم این گوشه موشا. خیلی کار خفنیه. انگار مثلا داری پچ میزنی به تیوب. نگاه کن. خیلی پازل میرن تو هم یه جوری. آره. ببین تو چالش انسان خالق طبیعت به مغزمون ولی نزد که یه چند چیز استفاده کنیم نه. ولی یه چیزام بهت بگم بچه‌ها ما هم اشتباه فهمیدیم. مثلا ما فکر می‌کردیم که اگه روز اول مثلا اگه همچین پناهگاهی بسازیم دیگه چادر رو تا روز آخر نباید استفاده کنیم، ولی بعدش دیدیم که بقیه تیم‌ها این کارا رو نکردن و بعدش فهمیدیم که 5 امتیاز هم بیشتر گرفتن. آره 5 امتیاز هم بیشتر گرفتن و بعد فهمیدیم که این چالش برای کل روزا نبوده و فقط برای روز اول بوده. وگرنه اگه اینو از قبل میدونستیم من روز اول چادر استفاده نمی‌کردیم و روز دوم مثلا می‌کشیدیم روی این. خیلی باحال میشد. تقریبا تمومه، فقط یه ذره اینجاهاش خالیه. یعنی من دارم داخلو میبینم و خیلی کنجکاوم که ببینم تیم برادران موسوی چیکار کردن. الان ما چیز می‌خوایم برای سقف پوسته درخت گفتی؟ آره بعد درخت باید اینقدر باشه بزرگ. الان می‌بینید بچه‌ها کندن. آره از درخت ما دزدی کردن. همین اینجا پرو. اونا کنده نمیشه. اوه کنده شد. اوه. بعد هر چقدر بتونی چه داشت روش چیز میزه امیر نره تو لباسه. میدونم. آقا تو اینا پر حشره پشره است. خدا کنه کنه نگیریم. ما بریم اینا رو بکنیم بعد میایم. همین ویدیو بگیر. آقا خراب بود. چه کردی؟
بچه‌ها ما همین الان داشتیم پناهگاه رو به امیر نشون میدادیم. تمام شده بودیم. زور زدیم این وسط که ببینیم چه جوریه و خیلی زور زدیم شکست. وای خانه خراب شدی. این چوب وسط بود. اینو به اون بر وصل کرده. این تره ببین. این چوب شما دو تا پایه زدین این چوب وصل کرده به هم. خب این چوب خیلی چوب نازکیه. واسه همین کنده‌ای که گذاشتین روش باعث شد که بشکنه. من می‌خواستم یه دونه چوبم از این وسط بذارم. قدم بعدی بود. ولی گفتم اول به امیر نشون بدم حال کنه. چرا الان زور زدی که بشکنه؟ کانسپت کار این بود که بچه‌ها ما این پناهگاه رو ساختیم، همه چیش اوکی بود. تنها اشتباه اوکی این بوده که این چوب نازک بوده. چیزی که ما ساختیم بیرونش چوب بود، بعد روش پوست درخت، بعد برگ روش ریختیم، یه لایه برگ، بعد دوباره پوست درخت، دوباره برگ. یعنی خیلی عایق بود. به هیچ عنوان آب واردش نمیشد و چالش ما توی انسان خالق طبیعت هم این بود که آب توی پناهگاه وارد نشه. پسش برآمدین ولی یه چیز بد. از خوبه، چیز بدی نیست. خدا رو شکر یکی که چالش اصلی نبوده، دو اینکه اینا زیر اون نخوابیدن. آفرین. فاک اگه فکر کنم میخوابیدن زیر شب این میومد رو سرشون واقعا سرویس. نه اگه می‌خواستیم زیرش بخوام بهت گفتم یه چوبم وسط می‌خواستیم بذاریم. از اینجوری که بگیره قشنگ. خب بچه‌ها تجربه شد که ما چوبای خیلی خفن‌تر رو بهتر استفاده کنیم. ولی خداییش نظر از یک تا ده چند میده. ببین هم واقعا سریع‌تر از ما ساختیم. من هنوز تموم نکردم کلا. هم سریع‌تر ساختیم، هم اون پلن برگ و تنه درخت خیلی پلن خوبی بود. آفرین. خب حالا شما یه کاری کن. شما پاشین بیاین این ور آقا. بیاین. آقا وایسا. در کلبه ما رونق اگر نیست صفا هست. حرف بزن. ولی خداییش بچه‌ها من خیلی ناراحت اصلا یه لحظه شکست شوک شدم. آجی کاش نمی‌کشیدیم. کاش اصلا ویدیو می‌گرفتیم. آقا شما نگاه کن. خودتون از اینجا چمن مصنوعی استخدام کنید. هنوز این پایه‌های اصلیشو محکم نکردم. ولی نگاه کن چقدر چوبم کلفته، چوبی که وصل کرده بود. خب حتی اون الان می‌بینی؟ نه خیلی خوبه. آره من نظر بگم اوکی ستوناش محکمه، همه چیش خوبه. فقط نکات مثبت اینه که پناهگاه شکلی خونه است، خیلی جا داره. نکات منفی که داره از نظر من اینه که چهار طرفش بازه. نه دیگه من کار نداشتم که این تموم نشده. حالا و حتی تو اگه بخوای چهار طرفو ببندی چوب خیلی زیادی می‌خوای. همین الان از ما بیشتر چوب استفاده کردی و تو اینو در نظر بگیر که تو بازم کلی چوب نیاز داری که این سمتو ببندی، این سمت و اون سمتو ببندی که یه طرف باز باشه. درسته؟ در نظر من نکات منفیش این دو مورده، ولی نکات مثبتش اینه که بزرگ، جا داره و محکمه. مهندسای ساخت و ساز. بیا این بعد. آره. جا داره. دارم بهت میگم. اینجا راحت 5 نفر خب جا میشن. یک نگاه من کلی واسه سقف چوب بریدم. هنوزم که هنوز دارم میگم ما همه این چوبامون رو بذاریم که کنار هم 1/3 چوبای تو هم نمیشه. چوبای تو خیلی زیاده و چوبای تو کلفتر از چوبای ما. چوبای اینجا بیشتره. تو هنوز بغلو نبستی. تو این بغل ببندی پر از چوب میشه. این چیزی که الان میگی خب الان من الان هم اندازه به نظر اگه بخوام کامل کنم چوبای من زیادتر میشه ولی کلبم قوی‌تر میشه. فقط تنها چیزی که دور و برش داریم که حیوانی نتونه بیاد داخل. پس مهم نیست کیپ هم باشه. تو یک روز خیلی سخت میشه. مثلا ما قرار بود که دقیقاً همون چالشی بودیم که تو انسان خالق طبیعت انجام دادیم و واسه یک روز خیلی انرژی میگیره. آرمان بود تو این چالش. نظر تو چیه؟ این چوبای نازک‌تر استفاده کرده. چوبای ما خیلی کلفتر بوده، ستونای خیلی کلفتر بوده، ستونای ما نازک‌تر بوده. اگر بخوام بیشتر تموم بکنم آره چوبای بیشتر تموم. چیزایی که منفی گفتین کاملا حق بود. ولی اگه بخوام بیام مثلا 5 روز 6 روز توی چالش شرکت کنم که 5 6 روز بدونم یه جا باید وایستم، این کلبه واسه من 10 ساعت تا 12 ساعت زمان میبره ساختش. آقا قلب من شکست. ببینیم کلبه منو ببین. آرمان خونه خراب شدیم آرمان. من هی میشیدم از دورم میگفتی چقدر خوشحالی که داری میبری. آره حاجی وای. الان میتونیم 4 تایی بریم خونه ما بخوابیم. فکر خوبیه. مهران تنها اشتباهی که کردیم این بود ستون خونمون خیلی نازک زدیم. آره. فکرش نمی‌کردم چوب سنگین بذاریم. این اشتباه همش تجربه میشه. آقا خیلی خوشحال شدم از دیدن. بچه‌ها نظر شما چیه؟ ما قرار بود که کلبه‌مون که تمام شد کامل از بیرون و داخل فیلم بگیریم که متاسفانه کلبه ما ریخت سرویس شد. دلیلش هم اینه که هم با چوبش خیلی بازی کردیم، همین که چوب خیلی نازک بوده. یعنی ما اشتباه کردیم، قبول دارم. البته ما هم نه، من اشتباه کردم، قبول دارم. و اینکه نظر شما برای ما مهمه. به نظر شما تیم ما برنده است یا تیم امیر؟ اینو حتما توی کامنت‌ها بنویسید. من خودم همینجا بگم که تیم مهرانیا برنده بوده. نه شکست نفسی نکن. نظر من اینه که اگه قرار به ضد آب بودن باشه کلبه ما بهتر و ضد آب‌تر بود، ولی اگه قرار به جای بیشتر و راحتی و استحکام باشه کلبه امیرینا بهتره. و اگه قرار به زود ساختن باشه باز ما برنده ایم، قرار به تایم زیاد باشه امیرینا برنده است. ولی شما حتما نظرتون رو برام توی کامنت ها بنویسید و مرسی که تا اینجا ویدیو همراه ما بودید. حتما منتظر فصل دوم انسان خالق طبیعت هم باشید و عشق بگید تا توی ویدیو دیگه. بای بای.